کی داره نگاهی که تو داری، اون صورت ماهی که تو داری، میلرزونه دل رو توی سینه، اون چشم سیاهی که تو داری. مجید تو کی اومدی؟ من نفهمیدم. بابا قلبم ریخ. یه تقی توقی این دزدا. بابا این ناکس دست از سرم بر نمیداره دیگه. میدونه تا ته خونش اینجا معلومه ها، ولی بازم پرده خونه رو کنار میزنه و خودشو نشون میده. غلط نکنم چشش منو گرفته. خودش دلش میخواد دیگه. باور کن انقدر رژه میره تا آدم بکشونه دم پنجره. آدم چیکار کنه؟ چقدر میتونه تاپ بیاره؟ آدمه دیگه. ما هم آدمیم مثلا. پس چرا داشتی یواشکی از لای پرده دید میزدی؟ یه بگی بشین ببینم. کتاب جدید از کتابخونه مدرسه گرفتی؟ مدرسه که کتابو نداره. مجید اینا رو از کجا تو گیر میاری؟ بابا اینا خطرناک، کار دستمون میده. یه ذرم به فکر خواهرمون باش دیگه. بگی بشین ببینم کارت دارم. بفرم. شما قرار بود که دیگه سمت اون پنجره نری. یادت رفته؟ بابا شهر کوچیک آبرو داریم تو این محل. بابا مگه من بی آبرویی کردم؟ خودش دلش میخواد دیگه. خودش انگولک میکنه جون تو. وقتی قرار شد بیا اینجا با ما زندگی کنی، به خواهرت قول دادی که دیگه از این خبرها نباشه. قول دادی یا نه ایرج؟ آره بابا قول دادم مثلا. حالا که چی؟ چیکار کنم؟ خودم بکشم؟ خودم اخته کنم راضی میشی؟ برای چی داری پرت و پلا میگی؟ مگه آدم برای اینکه مزاحم دیگران نشه باید بره خودشو اخته کنه؟ من میگم به جای اینکه بری از لای پرده دید بزنی، مثل آدم برو زنگ در خونه‌شون رو بزن باهاش صحبت کن. بابا جوونی 18 ساله نیستی که تو بی دست و پا باشی. بیتا کجاست؟ با تو نبود؟ نه انجمن داشت. اونم نوبرش آورده با این انجمنشا. مثلا قراره امشب اون شام درست بکنه. مگه امشب نوبت تو نبود؟ بیتا که دیشب شام درست کرد. مجید تو اسمونو میذاری شام؟ بذار یه شامی نشونش بدم حظ کنه. آره. حالا از چای مایی خبری هست یا نه؟ زیر کتری رو روشن کردی؟ قربون دستت، خودت زحمتشو بکش. من میخوام یکم ورزش کنم. بدنم خوش شده. واقعا نیاز دارم. باید خیلی بیشتر مواظب خودم باشم. واقعا حیفه. میدونی چیه؟ با خودم تصمیم گرفتم هر روز اصلا نیم ساعتی ورزش بکنم. البته میدونم صبح خیلی بهتره ها، ولی من که صبح حوصله بیدار شدنشو ندارم. الا آنجا به مدرسه برسم. میگم مجید بعد نیست یه 2 تا دمبلم بخریم و بدون وسیله آدم خوب پیشرفت نمیکنه. جون تو. اوه گرفت. حالا اینجوری که خودتو میکشی. بهتره با پیاده روی شروع کنی. صبح یه ذره زود از خواب بیدار شو، برو بیرون شهر قدم بزن. من اینو گذاشتم برای دوران بازنشستگی مجید جون. آره اینجوری که تو داری پیش میری حتما به دوران بازنشستگی هم میرسی آقا ایرج. من میگم از ذکر علاقه و اشتیاقی که اینجا فراوون. علاقه باشه همه کار میشه که. ما همین جلسه اول یه نمایشنامه برای اجرا انتخاب کردیم. از هفته بعدم قراره تمرینش رو شروع کنیم. امید من فقط تعجب میکنم
با این شور اشتیاقی که بچه‌ها دارن چطور تا الان یه گروه تئاتر تو این دبیرستان تشکیل نشده؟ بیتا جان اینجا شهر کوچیکن، کسی از تئاتر اینجور چیزا سر در نمیاره. من نمیفهمم شما چی میگید. یعنی چی سر در نمیارن؟ تئاتر سر در آوردن نمیخواد. تئاتر یه گوشه از زندگی، خود زندگیه. هر کسی زندگی میکنه، یه معنایی از زندگیش داره، یه هدفی داره، یه ارزشی براش قائله. تو همینا رو بیا تو تئاتر نمایش بده و با مردم در میون بذار. همینه دیگه. اینجا فقط موقع جشنای رسمی یاد تئاتر میکنن. یه برنامه فرمالیته درست میکنن، مردم رو جمع کنن، دو تایی حضرات هم میرن سخنرانی میکنن، حوصله مردم رو سر میبرن. ای بابا تموم نشد. شما هم حرف گیر آوردین. من نمیفهمم این تئاتر چه اهمیتی داره که انقدر کشش میدین. شوخی میکنی؟ نه. من نمیفهمم یه معلم چطور میتونه همچین حرفی رو بزنه؟ اصلا من میخوام یه چیزی بپرسم. شما چرا همه چی رو ول کردین و چسبیدین به این انجمن نمایش؟ تو فکر میکنی من برای چی معلم شدم؟ معلم شدم که فقط فرق بین فعل لازم و متعدی رو به شاگردا یاد بدم؟ عزیز من بذار بگم خیالت راحت کنم. شما به این علت معلم شدی که نتونستی شغل دیگه گیر بیاری. عیناً مثل بقیه معلما. تو سیشه همه رو با خودت مقایسه میکنی. باورت نمیشه یکم رو عشق و علاقه معلم شده باشه؟ بچه آب میخوری؟ چرا باورم میشه. به شرط اینکه به عشق و علاقه یه مقدار حماقت هم اضافه کنی. چه حرفیه میزنی؟ اشکالی نداره، تو هر چی دلت میخواد بگو. درسته من تازه کارم، ولی این حرفا برام تازه نیست. من میدونم خیلی از معلم‌ها چه ارزشی برای شغلشون قائلن. ولی من از روی اجبار و تصادف نبود که معلم شدم. معلمی برای من شغل محسوب نمیشه، این زندگی منه. حالا شما میخواین باور کنین، میخواین باور نکنین. ولی من واقعا به اون افسانه‌ای که میگه معلم مثل یک شمع باید بسوزه و روشنایی بده معتقدم. من خیال میکردم دوره این حرفا گذشته. خیال میکردم آدما دیگه اونقدر عاقل شدن که خودشون همینطور اطرافیانو با این حرفا گول نزنن. تو چه اصراری داری همین اول کاری یه کار مایوس کنی؟ نه عزیزم، من حواسم جمعه. اونم آدمی نیست که با حرفای من مایوس شه. ولی من هیچ وقت از این شعارا خوشم نمیومده. همیشه به اونچه که پشت این شعارا خوابیده مشکوک بودم. حالا فکر کنی پشت حرفای چی خوابیده؟ بابا ما که از پشت کوه نیومدیم. الان یکی دو هفته است که صحبت از تعیین مسئول امور تربیتیه که بعد یه 200-300 تومانی هم بهش اضافه کار بدن. البته خب بیتا هم حق داره. چون هنوز اونجور حقوقی نمیگیره، اضافه کارم که نداره. اون تا سوراخ‌دار رو گم کرده. برای اینجور کارا بعد رفتم رئیس دبیرستان رو دید. وگرنه جمع کردن شاگردا و درست کردن انجمن تاق و چفت که فایده‌ای نداره. خانم شجاعی، تو هر جوری دوست داری فکر کن. من میدونم اینجور چیزا برای تو عادی شده، ولی من تنها چیزی که بهش فکر نمی‌کنم همین اضافه کاری امور تربیتی و این حرفاست. من به حکم وظیفم مسئول امور تربیتی بچه‌هام، هر کاری هم از دستم بر بیاد براشون انجام میدم. حالا میخوان ابلاغ اضافه کاریشو به من بدن یا ندن، این اشتی که به من مربوط نیست. ولی شام امشب کاملا به تو مربوطه. الانم داره شب میشه، چیزی هم درست نکردی. علیک سلام. نه ایزدوسن. بغاز به تو شام. به پهلوان ایرج، چیکار می‌کنی بازوت انقدر کلفت شده؟ ما میدونیم این چه ورزشی میکنه. اولا باید صبح زود بیدار شید، بعدش هم باید وسیله داشته باشید. بله. این مصطفی نوکس رو ندیدین شما؟ چرا؟ تو میدون مال فروشا دنبالت میگشت. چی کارش داری الان؟ مثلا قرار عصرا بیاد اینجا با هم درس بخونیم. خاک تو سر هفته 8 روزش خالیده. مجید کجا خونه نی؟ چرا تو لونشه؟ İlabil çayının altını yandırıp onun çayın qaynatdı. Dəmlərlərini almaz. میبخشی ما کلفتمون رفته مرخصی. مومیون کمک. خب شما چه خبر خانم شجاعی؟ کارت به کجا کشید؟ با این همکارای فوق‌العاده با غیرتی که داریم می‌خواستی به کجا بکشه؟ امروز می‌خواستن گزارش غیبت هم بفرستن. بله، تو هم برنامه رو قبول کردی رفتی سر کلاس. وقتی همه از حرفشون برمیگردن و پس گردنی رو تحمل میکنن، از من یه نفر چه کاری ساخته است؟ پس اون همه هارت و پورت برای چی بود؟ مگه نمیگفتی تا برنامه رو تغییر ندم من سر کلاس نمیرم؟ چی شد پس؟ من گفتم زیر بار این برنامه نمیرم و هر جور باشه عوضش میکنم و پای حرفم هم هستم. منتها شماها فقط بلدین بیرون گود بشین و از دیگران عیب‌جویی کنین. با این برنامه به تک تکتون ظلم شده. منتها هیچ کدوم صداتون در نمیاد. همین آقای ابتایی که اینجا تشریف دارن و جیک مبارکشون هم در نمیاد، الان باید 17-18 ساعت اضافه کار داشته باشه ولی فقط 8 ساعت اضافه کار داره. یا همین خانم آزادی فقط 4 ساعت اضافه کار داره. چطوره؟ خانم آزادی اون 4 ساعت هم نمیخواد. من میخوام به کارهای دیگه هم برسم.
اون وقت کدوم کارا؟ انجمن نمایش؟ بله، انجمن نمایش، انجمن سخنرانی، روزنامه نگاری، مناظره، شطرنج. واقعا برای من عجیبه که شما هیچ توجهی به این برنامه‌ها ندارید. در حالی که تو همین برنامه‌هاست که ما میتونیم با بچه‌ها حرف بزنیم، یه رابطه مفید و سالم باشون ایجاد کنیم. تو کلاس که یه برنامه چرت و پرت و مزخرف دست ما رو بسته. تو بخوای حرف اضافی بزنی، تذکر توبیخی که از اداره میرسه. ولی تو این برنامه‌ها دست ما بازه، میتونیم راجع به هر موضوعی با بچه‌ها حرف بزنیم. بیتا جان، بیا دست از دهن ما یکی برخورد بذار به کار زندگیمون برسیم. انجمن. Masrafsız ne oldu bu? Baba di el تحجیرستان دوتون سامو زاکاس فیسن دو yüzün neyinsen eller. بابا من بعد از ظهری چای نخوردم حوصله‌ام سر جاش نیست یه چایی خواستیم مثلا. تو سیشه قد تو ذوق این میزنی. چش نداری ببینی یکم داره کار سالم میکنه؟ من کاری به کارمون ندارم. اون هر کاری دلش میخواد بکنه. منتها موضوع اینجاست که اونا از همینجور معلما خوششون میاد. همین معلما که سرشونو میندازن پایین و کاری با وضع و اوضاع اداره ندارن. الان خوب که نگاه میکنی میبینی هر کدوم از ما رو پرت کردن یه مدرسه. چرا؟ برای اینکه تنها باشیم و نتونیم کاری بکنیم. منو با 7 سال سابقه خدمت از پروین اعتصامی بیرون کردن و جام یکی از نورچشمیاشونو فرستادن. ولی آبم از آب تکون نخورده. خب بگو بینم. به فرض که ما هممون با هم توی مدرسه کار میکردیم. به قول تو تنها نبودیم. چیکار می‌خواستی بکنی؟ یه کورتا را بندازی، اداره رو تصرف کنی، قدرت دست بگیری؟ تو هم که از بس اخبار این روزنامه رو خوندی پاک حواست پرت شده. برادر من، اگه ما توی یه دبیرستان بودیم میتونستیم با هم متحد بشیم و هر وقت لازم میشد میتونستیم مدرسه رو فلج کنیم. من نمیفهمم علت دشمنی تو با این اوضاع چیه؟ چی تو کلته؟ چه مرامی داری؟ چه مرامی دارم؟ تو چیکار به مرام من داری؟ من دارم میگم نباید بذاریم ازمون سواری بگیرن. اگه بخوری هست باید سهم ما رو بدن. آقا اون تو دلش برای یه تذکر داری تنگ شده. ولی آقای امید از من میشنوی دور پروین اعتصامی و خط بکش. چه؟ یه موقع یه نسبتی بهت میدن یه پرونده برات درست میکنن که تا اون سر دنیا هم بری از شرش خلاص نشی. گفته باشم. به به. فقط جور نیست هر کی به نسبت قدش یکی برداره. بفهم. بیتا جان این عین آب دهن مرده کمرنگه. یکم چایی بریز. دست و پاتون نشکسته که اینقدر ارد میتون شما دوتا. پاشو خودت بریز. خیلی هم عالیه. چشم مگه دستت هم درد نکنه. از چای راحت تو دفتر مدرسه بهتره که ها؟ به جای که انقدر صحبت کنی پاشو باید یه چیزی بیار بخوریم. راست میگه ایرج. محمد دارم درس میدم نه ندارم حرف بزنم اصلا. یعنی به جون هر دوتاتون از سیاهی زغال تا سفیدی نمک هیچی تو خونه پیدا نمیشه. خب میرفتی یه خرید میکردی شامم درست میکردی. بچه‌ها یه نون پنیری بیسکویتی چیزی من دارم برای ظرف می‌کنم. نیه بابا بیسکویت وارده تو جهته. اوه من زورو جای نهار خوردمش. گوشنم. اونو کجا میبری؟ بر مجید میبرم. کسر شأنشون میشه بیان اینجا با ما چای بنوشن؟ تو هم یه چیزی میشه. چی داری میگی؟ الان میگم بهش بیاد. زحمت نکش بابا ما داریم میریم. تو چرا هیچی بهش نمیگی؟ من؟ بله شما. من چوش بگم؟ چی شده حالا مثلا؟ مگه نمیگفتی شبا تا بوق سگ میشینن و رادیو گوش میکنن و بحث میکنن و حالا برو همه جا جار بزن. تو چی کار داری؟ به تو چه؟ عزیزم من دلم برای ایشون میسوزه. اول جوانی میبره کار دستش میده. تو دلت سی خودت بسوزه. او خیلی بیشتر منو تو سرش میشه. شما هر چقدر دلتون میخواد از این آدم طرفداری کنین ولی من اصولا به این جور آدما مشکوکم. تازه که چی؟ اگه قرار بود این کارا به جایی برسه که تا الان رسیده بود اون موقع که لااقل 4 تا آدم حسابی هم توشون بود. چیه این بابا؟ تو میخوای همه مثل خودت باشن. همه فکر و ذکرشون اضافه کار و مزایا باشه. از کجا معلوم که طرف از این جور هوسا نداره؟ خیال می‌کنی این سفرایی که میره برای چیه؟ یه وقتی دی با ابلاغ رئیس دبیرستان یا رئیس اداره برگشت. من حدس دارم به محض اینکه ناظم بوعلیو عوض کنن اینو جاش میذارن. حالا ببین. نه ترس بو. واسه ایجور پست آگهی مزایده میدن. مطمئنم تو یکی هم بالاترین قیمتا رو پیشنهاد میدی. ای بابا شما همینجوری تا شب میخواید بشین همدیگه رو نوازش بدین؟ بلنش بریم بیرون یه گشتی بزنیم یه هوایی بخوریم دیگه. اون که باید برم درس بدم. بیا. تو هنوز دست بر نداشتی از درس خصوصی؟ بابا ول کن از این چند تومن صرف نظر کن. حیفه آدم به خاطر چنده باز در خونه اینو اونو بزنه. چرا تش گرفتی؟
باز شاگرد پیدا نکردی؟ خوبه تابستون پنشه داشتی. اونا فامیلامون بودن، منم ازشون پولی نمیگرفتم. اینا هم همسایه‌هایمونن. آره حتما. ای بابا با تکلیف امشب منو مشخص کنید دیگه. این مصطفی خاک تو سر بود الان رفته بودیم ما. میدونی تو اینجوری کار درست نمیشه. باید بشینی یه فکر حسابی برای خودت بکنی. راست میگه، مثل جلیل. دیدی امسال چه سربرا شده؟ راستی کجاست این جلیل آقا؟ کمترین جاها پیداش میشه. اسرات و زنگا میزنن ها. عین گوسفندی که از چرا برگشته. سرشو میندازه پایین، یه راست میره خونه پیش زنش. نه بابا، اتفاقا ما هم قبطی همین گوسفنده رو میخوریم. ولی چاره چیه؟ تا جلو میری دهن وا میکنی میفهمم معلمی، اخماشو میره تو همون یه سنگ 40 تومانی هم میندازن جلوت. کیه که بلند کنه؟ نظر منو بخوای زن 40 تومانی به درد زندگی نمیخوره. من طرفدار معامله های کلانم. شما باید سر کیسه رو شل کنی. بله. بچه‌ها شما که غریبه نیستین. باور کنید اغلب شبا من بیخوابی میزنه به سرم، فکر و خیال ورم میداره. روزی 100 دفعه به خودم میگم خب آخه دیگه پس کی؟ میدونی از چی وحشتم میگیره؟ از اینکه من 40-50 سالم بشه بازم شبا که میرم خونه کسی منتظرم نباشه. کلیدو بندازم، درو وا کنم برم تو. یه خونه خالی، یه خونه سوت و گور. چراغ روشن کن، زیر کتری آتیش کن بگی بشین. نه زنی، نه بچه‌ای، نه حرفی، نه سر و صدایی. تنها مثل جغد. خب آدم دیوونه میشه دیگه. اشکال کارتو میدونی چه ایرج؟ اینکه مدام خودت منتقل میکنی. تا میای توی شهری موقعیتی پیدا کنی، پاگیر شی، یه درخواست انتقالی میدی، بر کلکی شده اون شهرو میری. اینجا هم شهر کوچیک عزیزمون. تو کسی رو نشناسن سیج زن نمیدون. من نمیفهم تو چرا این شهر و شهر میکنی؟ یه جا بند نمیشی کارو یه سره نمیکنی. از بس که اهالی محترم این شهرها مهربونن و رعایت حال آدم میکنن. کاری هم به کار آدم ندارن و قشنگ میذارن به درد خودش بمیره. چرا ناراحت شدی؟ نه برای اینکه شما تا فرصت گیر میارین شروع میکنین به بادجویی کردن. آره من هر سال به یه شهر منتقل میشم. چه ایرادی داره؟ جرمه؟ ضررش به کی میرسه؟ سیچه‌ای ترش کرد. که زدی به نقطه حساسش. هر وقت ازش راجع به علت انتقالش میپرسن همینطور جوشی میشه. سلام. باز این میزه گردای اسرونه شروع شده. دستور جلسه چی بوده؟ مثل همیشه ونگ ونگ کنه. در ضمن صحبت از یه آگهی مزایده بود برای ناظم بوعلی. تو با چقدر شرکت میکنی؟ خواهش میکنم با وجود دلالای کنه‌کاری مثل سرکار ما چیکاره؟ همینجا جلیل با شما نبود گفتش که عصر میاد اینجا. ابو وقتی زنگ گرفته کمتر به ما میگه. یه راست میره خونه بعد اینکه زنگو میزنن. بهش ساخته. باشیم بریم دیگه. آره بگه و شام نومد زخ. من شام نیستم. باز روزی ما افتاد دستی. بایستیم بچه ها منم بیم. خرید برم. ماجیک برای شام چی بگیرم؟ هرچی که خودتون دوست دارید، هرچی که درست کردنش راحت تره. باشه. پس بریم. خدافظ. میبینی؟ کافی آدم 2 کلمه با این لیلی شجاعی حرف بزنه به کل خلقش تنگ میشه. رعایت هیچی رو نمیکنه. مجید خان، عرصه اینا خسته شدم. عرصه اینا، یه وضعیت، یه شهر. عرصه خودمون بریدم. اگه کسی خاطر خانوادم نبودم اینجا نمیموندم. درخواست انتقالی میدادم میرفتم اهواز آبادان. تو که اوضاع خانوادت رو روبرا کرده بودی چی شد پس؟ پدر مادرمون نمیکنم. اونا که کاری میکنن بالاخره. فوقش یه ماهیانه ایسیشون میفرستم. حواسم پیش خواهره است. دلم نمیاد همینجوری رهاش کنم برم. ما دیگه برم. حالا هر از گاهی بیا ما سر بزن. من هستم بیتا هست. نگران نباش تو تنها نیستی. حتما میام. قربانت. خداحافظ. آقا مجید چطوری دادایه؟ حالا چطوره؟ میخوامت
بچه‌ها دیر کردی. سر رفتن تا خونه بیا. خیلی خوب، می‌بریم یه سیگار بکشیم. شم دنیا رو دیگه باید بذاری تو. شبا خیلی دلت سرد میشه. آره شبا می‌ذارمشون تو. زنم تمامی خونه رو با گلدون پر کرده است. اتاقاشو دست عینی گل خونه. خیلی واصلی بس. فقط حیف که خونمون کوچیک است. خب ما اینجا جا خالی داریم، گلدونه اضافه رو بیا بچین اینجا. گمون نکنم راضی بشه. زنی با سلیقه‌ای است، همه چی سر رشته داره. تمامی خیاطیاشو خودش میکنه. نقشه و مفصلی برای خونه داره. برای مبلمانی، اتاق پذیرایی، اتاق نشیمن، اتاق خواب. خونه در بس لازم داریم. بهم میگه بذار معلم بشم. خب مگه چه عیبی داره؟ نه خوشم نمیاد. حالا خونه وضعی مرتبی داره. ولی اگه اونم بره سر کار وضعی خونه به هم میخوره. به علاوه محیط کار خودت که بهتر میدونی. رعایتی هیچی نمیکنن. من که خوشم نمیاد. تازه وای به وقتی که سر کله بچم پیدا بشه. معلمی به دردش نمیخوره. بگذاریم. خودت چیکار میکنی؟ شما دو تا نمیخواید یه سر و سامونی به زندگیتون بدین؟ نکنه میخوای ما رو هم به دردسر مبلمان اتاق پذیرایی گرفتار کنی آقا جلی؟ آخه اینجوری هم که فایده نداره. تو چرا هر دفعه میای اینجا این حرفا رو پیش میکشی؟ تو که وضع منو خوب میدونی. تو باید یه فکری درسته حسابی بر خودت بکنی مجید. تو هنو پروندهت باز است. دائم مراقبه بدن. آخرش هم میترسم یه کاری دستت بدن. حالا از کی تا حالا تو داری نقش مادر بزرگا رو بازی میکنی واسه من؟ دوره اون حرفا دیگه تموم شد مجید. دیگه فایده ای نداره دو مرتبه شروع کنی. اونا زدند و بردند و بازی تموم شد. چرا اینقدر خودت سبک میکنی؟ چرا اینقدر خودت اذیت میکنی؟ میدونم تو از این حرفا خوشت نمیاد، اما من وظیفه‌م است که بهت بگم. اون شب یادته؟ که 16 آذر سال آخر 2 تا از بچه‌ها نصف شبی آوردن تو خوابگاه. سرتو شکسته بودن، لباساتو پاره کرده بودن. از بس داد زده بودی صدات دیگه در نمیومد. اون موقع هیچی از شور و شوق تو رو نداشت جلی. اون وقت ما بچه بودیم. اقتضای سن و سالمون بود. شاید هم لازم بود خودمون رو امتحان کنیم. ولی به هر حال نتیجهش چی شد؟ اونا هر کاری دلشون خواست کردند و محلی سگم به ما نذاشتن. خب تقصیر خودمونه. با اون رهبر و اون روشی که ما پیش گرفته بودیم جزئی هم نمیشد انتظار داشت. ولی به هر حال هر کاری میکردیم نتیجهش همون میشد. زمونه عوض شد اسم مجید. همه چیز خارج تعیین میشه. حالا دیگه دوری قدرت‌های بزرگ است. قدرت‌های بزرگ. دلیل قانع کننده ایه. اینجوری آدم نمیذاره وجدانش ناراحت بشه، نمیذاره احساساتش جریه‌دار بشه. آخه من و تو از دستمون چه کاری برمیاد؟ چند نفر رو میتونیم جمع کنیم؟ 100 نفر، 1000 نفر، 10,000 نفر. بابا میدونم ما زندگی چی میخوایم؟ یه کاشانه و یه زن و یه کم محبت و اشتیاق. و درویش بود، چاره ای نداریم. زندگی اینجوری هم میشه گذراند آقا مجید. حالا شما جز اینکه بیای به ما درس درویشی بدی کار دیگه ای نداشتی؟ چرا؟ یه کار دیگه هم باید داشتم. خواستم یه وقت پول ازت قرض میگم. از این جویت چطور است؟ ببین اصلا تعریفی نداره. راستشو بخوای منم همین نقشه رو برای تو داشتم. شوخی میکنی؟ بابا شما که خیلی سرتون 2 تا حقوق میگیرین. میگه چقدر خرج دارین؟ با این گرونی مگه پولی هم میمونه آقا جلی؟ خرج ما یه چیزه، برج ما یه چیز دیگه است. مگه نمیبینی اینا؟ هر روز یه لشکر آدم اینجاست. لشکر آدم اینجاست. وقتی مجیده وقتی حیف که این دفعه هم نشد که بشه. ولی تو حالا یه برو خوب شو مجیده. برو خوب شو.
میتراود مهتاب، میدرخشد شبتاب. نیست یک دم شکند خواب به چشم کسولیک، غم این خفته چند خواب در چشم ترم می شکند. نگران با من استاد سحر، صبح می خواهد از من که از مبارک دم او آورم این قوم به جان باخته را بلکه خبر. در جگر خار لیلی از ره این سفرم می شکند. نازکارای تن ساق گلی که به جانش کشتم و به جان دادمش آب. ای دریغا به برم می شکند. دستا می سایم تا دری بگشایم، بر عبث می پایم که به در کس آید. در و دیوار به هم ریختشان بر سرم می شکند. می تراود مهتاب، می درخشد شبتاب. مانده پایان از راه دراز بر دم دهکده، مردی تنها کوربارش بر دوش، دست او بر در میگوید با خود غم این خفته چند خواب در چشم ترم می شکند. خب اونجوری تو سرما میخوری که. این آبگرمکن لعنتی کار نمیکنه. آبگرمکن رو میگم کار نمیکنه. من به این تعمیرکاره گفته بودم یه سر بیاد امروز نگاه کنه، مگه نیومد؟ سر را دیدمش گفتم فعلا نیاد. چرا؟ پول نداریم که. پول نداریم؟ چرا پول نداریم؟ اینا رو خریدم. اینا؟ خب اون پولی که نگه داشته بودی واسه خودت پالتو بخری چی شد؟ اتفاقا دیروز رفتم قیمت کردم. خب. 300 تومن خیلی گرونه مجید. میخوایم چیکار؟ حالا واجب نیست. شما مثل که بدت نمیاد خودتو انگشتنامه کنی ها؟ ببینید خانم آزادی تو این سرمایه پالتو نداره تنش کنه؟ دروغ میگم؟ غذا خوردنت هم که همینه. 100 دفعه موقع نهار بهت گفتم بیا بریم یه غذای گرم بخوریم، گوش نمیدی. شب هم که برمیگردی با این بچه‌ها 2 لقمه نون و پنیر و نون و ماست و خب که چی؟ ببینید خانم آزادی یه غذای درست حسابی نمیخوره. خانم آزادی اصلا به فکر خودش نیست. خانم آزادی همه زندگیشو وقف شاگرداش کرده. من از تو یکی دیگه انتظار نداشتم. عزیزم برای چی دلخور میشی؟ من میخوام بدونی کار تو انقدر سخت و دشوار است که نیاز به این قهرمان بازی رو نداشته باشه. دشواری کار معلمی به فقر و نداشتن پالتو و غذا نخوردن نیست. دشوارش به ادامه و استمرارشه. اگه قهرمانی هم تو کار ما باشه، به اینه که سرتو بالا بگیری، تاب بیاری و ادامش بدی. با همه بدبختی‌ها و گرفتاری‌ها و خستگی‌ها و ناکامی‌ها که زیر فشار این زندگی حل نشی بیتا. نه تو این کار نمایشی و چشمگیری که آخه. قربونت برم. منو نگاه کن. منو ببین. تو الان رفتی پول تعمیر آب گرم کن و دادی اینا رو خریدی. حالا من میدونم دیگه از این بعد ما قرار تو همون یخ بزنیم. حالا اینا رو برای چی خریدی؟ اینا رو میخوای چی کار؟ برای مراسم فردا خریدم. مراسم فردا؟ این فردا چه خبره؟ میخوایم برای لیلی شجاعی مجلس تودی بگیریم. حالا بچه‌ها امشب میان برنامه‌شو مطرح می‌کنیم. میخوایم حسابی بکوبیمشون. کیو میخواین حسابی بکوبی؟ رئیس اداره دستشو دیگه. معلومه باز این لیلی شجاعی بدجوری شما رو حالت دست خودش کرده. هر چی باشه اون همکار ماست. ما باید هواشو داشته باشیم.
اون با برنامه‌ای که بهش دادن مخالفه. اونم به جای اینکه رسیدگی کنن گذاشتنش در اختیار کارگزینی. اونم یه تنش بذاریم. خب ببین این یه دعوای اداریه، شما الکی دارید بزرگش میکنید. با یه سازش اداری هم حل میشه. همین. نه، شجاعی میگه زیر بار نمیره. آره خواهیم بود. پس تو نمیای؟ نه ببین من امشب نیستم، ممکنه فردا شبم نباشم، ولی تو به کسی چیزی نگو. پس میخوای بری؟ زود برمیگردم. الان یه قرار دارم، یه کم کم باید برم دیگه. نمیشه نری؟ باید برم بیتا. مجید مواظب خودت باش. سرد این خونه. انگار بخاریش روشنه. نگاه کن. پس بچه ها کجان؟ قرار بود ساعت 7 اینجا باشن. آره ساعت 7 میرسن بچه ها. تو تا خیر خوردی بابا، هنوزم نمیتونی جلو خودتو بگیری. هر وقتم که بهت میگم گوشت بدهکار نیست. با اون غذای گندش، کتلتش که مال هفته پیشه، پاچش هم همینطور، جوجهش هم که دیدی به جای جوجه رفته خروسلری آورده. باز شیشلیکش اصلا سالم تره. من اصلا کاری به حرفات ندارم. یه چتول دیگه لازم داشتم تا حالم جا بیاد، تا برسم به اون حالت مخصوص، اون حالتی که همه چی توش نرم میشه، بی خطر میشه، خوب میشه. ناسلامتی امشب اینجا جلسه است. من هیچ وقت یه نفر رو پیدا نکردم راحت بشینه با آدم عرق بخوره. همتون تا 2 استکان میخورید جا میزنید، همتون هم مستی میترسید، همتون. ما زن و بچه داریم برادر، دیگه از همون گذشته، از تو هم گذشته. تو هم دیگه باید یواش یواش دست و پاتو جمع کنی ها. تو اصلا همین الانش هم مسئولیت داری، باید مثل این مرد مسئولیت دار عمل کنی. باید یاد بگیری سر شب سرتو بندازی پایین و بری خونه. خیلی چیزی دیگه باید یاد بگیری. بلم کن بابا، من روزی 100 دفعه الان به خودم میگم این چه غلطی بود که کردیم. ببین چجوری خودم رو دستی گرفتار کردم. به هنوز هیچی نشده جا زدی. آره بابا اینا چرا انقدر معطل میکنن؟ چرا زودتر جواب نمیدن؟ خب خواستگاره این چیزام داره دیگه. همچین که جلو رفتی و رو انداختی دیگه ریش و قیچی دست اوناست. بابا اینا از همه دارن میپرسن، همش دارن میپرسن. حاج آقاش رفتن رئیس کارگزینی میپرسه، ننش اومده در همسایه میپرسه، عمو جونش رفته داره شجاعی میپرسه. دنبال چی هم؟ خب بذار بپرسن چطور میشه مگه؟ ها؟ ما که میدونیم اونه از خودشونه، حالا دلشونو خوش کردن بگیم میخوان کاملا از تو مطمئن شن. خب بذار بشن، تو که چیزی نداری پنهون کنی. مصطفی تو چرا نذاشتی من 2 استکان عرق بخورم؟ اون چه بدبختی که آدم باید حتما زن بگیره، اونم با این مصیبت. تو که انقدر آتیش تنده چرا انقدر دیر به فکرش افتادی؟ ها؟ هنوزم طوری نشده، به شجاعی میگیم بره باشون صحبت کنه. اون آدم سرزبون داریه، فوری سر در قضیه رو هم میاره. آره شجاعی، اونو دادن دست کارگزینی، همین فردا پس فرداست که واسه بره. هرچی مطمئن نباش، این یه طرف قضیه است. مگه نمیدونی چه 7 خطیه؟ امروز مدیر دفتر اداره دنبالش میگشت. چرا؟ گفت داره با رئیس اداره آشتیشون میده. سلام، این چطوره؟ به به بیتا خانوم، نوگسسته بود اتحاد معلمان. این دیگه چیه؟ پلاکارد برای فردا.
میخوایم بزنیم به دیوارای سالن. البته یه 5-6 تا دیگه باید بنویسم. مگه فردا میخواین چیکار کنیم؟ فردا میخوایم پوزشونو به خاک بمالیم. پوزشونو؟ بله. پوز کیو؟ رئیس اداره و اعوان و انصارش. میخوایم بهشون نشون بدیم که یه منماز چقدر کرده. ولی خانم آزادی پلوکورد این حرفا میخوام بگم صورت خوشی نداره. چرا؟ مگه ما نمیخوایم اتحادمون رو نشون بدیم؟ خانم آزادی شما خیلی چی میگه ایرج؟ همچین پر جنب و جوش هستین. اتفاقا چند سال پیش یه دبیر ادبیات دیگه اینجا بود، اونم مثل شما یه اخلاقای غریبی داشت، شعرم میگفت. نمیدونم چی به سرش اومد؟ هیچی، زن گرفت. یعنی اول منتقل شد بعد زن گرفت. ایرج زنش خودکشی کرد. خب مقصود یعنی زن با شعور هم تو این دنیا پیدا میشه. به شما باز رفتید و به خمره زدی. چه اشکالی داره؟ خب ما یه حقی تو این دنیا داریم دیگه. نولت ساخت. امشب اینجا جلسه است، 1000 تا کار داریم که باید انجام بدیم. جلسه چی بابا؟ سخت میگیرید. من میخوام شاخ غولو بشکنید. عوض این حرفا بگو رفتی سراغ خانواده دختره، چی جواب دادن، چی شد؟ Sen beni lap çürüttün. Elə bir yumurtan tərsə düşüb. Özləri vaxtında xəbər verərlər, əltə. خبر برندر خواهر ما رو نگاه. ببینم اینا خیالم چیکار کنم؟ تو فکرشی کردی؟ به ما چه ربطی داریم که میخوان شجاعی منتقل کنن؟ ها به ما چه؟ ما چرا باید خودمون قاطی نبکنیم ها؟ اینا همش دارن به ما سرکوف میزنن، میگن دیپلممون این دبیرستان اضافه کارا از بین میبرن. ایرج ما چرا باید خودمون به خاطر اینو به خطر بندازیم؟ خطر؟ خطر چی؟ بابا مگه حالیت نیست؟ اینا فردا میخوام میتینگ بدن، میگن چوب تو آسمون میکنن ها. بابا فیل کن، خیلی جدی گرفتی موسی. سلام علیکم. سر موقع میگن مثل همیشه با چی کار میکنم زودتر؟ میگم این خونه شما از بیرون هم سخت‌تره، شما ولی می‌چاین؟ تو فکرشین با خالی رو عوض کنی. آره تو برنامه 5 ساله 8 هست. فکر کنم موقع بازنشستگی دیگه بخاری نو داشته باشیم. البته اگه تا اون موقع از ذاتوری سقط نشدیم. یعنی شما میخواین تا اون موقع اینجا لنگر بندازی؟ اصلا بهت فکر نکردم. ببین امید، من جوهر و کاغذاشو گرفتم، فقط مونده که شعارا رو تصویب کنیم. اینم این لیلی شجاعی مگه با شما نبود؟ چی شد؟ چرا؟ جوش آورده بود، حالا میاد. ولی عجب خوشخطه، از خط خودته؟ ولی امید همین الان داشتم میگفتم به نظر من چسبوندن اینا کار ساده نیستا. چرا با چسب میزنیم؟ تو نگران نباش، تو رو ای کار معاف میکنی. خب به چا بیان میبینیم باید چیکار کنیم؟ فردا یه ضربه شستی نشونشون بدیم، 4 شاخ بمونن. باید بهشون نشون بدیم وقتی معلم‌ها با هم متحد میشن یه کسی جلودارشون نیست. آره باید دهنشونو. لیلیه. سلام بچه‌ها شرمندم، به جون همتون شرمندم. من خودم لایق محبت ها نمیدونم. خانم شجاعی شما باعث افتخارم. بعد این همه مدت که تو سر معلم‌ها زدم بالاخره یکی پیدا شد که تو روشون وایسه. خانوم شما رو سپیدمون کرد. بعد این همه مدت ما باید کنارتون باشیم، ازت طرفداری کنیم. من یکی حاضرم به جای تو منتقل بشم. تو که سلطان انتقالی. خب بچه‌ها بیاین که برنامه رو تنظیم کنیم. اون میگم همین مراسم تودی که صحبتش بود مگه چه اشکال داره؟ سالن مدرسه هم که در اختیارمونه. من دیروز با چند تا از معلم‌ها فردوسی حرف زدم. خیلی هاشون موافق بودن. به نظر ما مهمم نی همه معلم‌ها بیان یا نیان. در سالن رو باز می‌کنیم میگیم شاگردا بیان تو. اونا هم که خودشونه. مهم اینه که سالن پر بشه. مخصوصا برای کف زدن و شعار دادن که باید طوفانی به پا بشه. ببینین من حرفی ندارم ولی شما خیال کردین رئیس اداره همینجور ساکت میشینه و میذاره شما هر کاری دلتون میخواد بکنین؟ خب اون از کجا خبر داره؟ به جون خودت از سیر تا پیازش خبر داره. نه. ولی این حرفا از بین ما بیرون نرفته، یعنی کی بهش خبر داده؟
کی بهش خبر داده؟ اون همه جا جاسوس داره، بالاخره میفهمه. خب اصلا بفهمه چیکار میخواد بکنه؟ ممکنه دستور بده در سالن ما. ما میریم مراسم تو حیات اجرا. اصلا میریم تو خیابون، میریزیم تو میدون. اصلا من از خدامه که دستور بده در سالن رو باز نکنن. اون وقت یه گزارش از جریان تهیه میکنیم و ماجرا رو رسانه‌ایش میکنیم. عالیه، اینطوری سر صداش هم همه جا میپیچه. بابا رسانه‌ایش دیگه برای چی بکنیم؟ خوب نیست، ایراد میگیرن. ایراد میگیرن؟ کی میخواد ایراد بگیره؟ اونی که ایراد میگیره ماییم، نه اونا. اتفاقا الان بهترین موقع است که همه دزدیا و کثافت کاریاشون رو کنیم، آبروشون هم ببریم. اگه سر صدای این جریان به رسانه‌ها بکشه حتما یه کاری دستش میده. ولی بچه‌ها عذر میخوام ولی رو راست بگم، شما خیلی از مرحله پرتین. اون رئیس ماست، ما که نمیتونیم باش طرف بشیم. آخه کی به حرف ما گوش میده ها؟ بابا اونا از سر صدا خوششون نمیاد. اگه بفهمن تو ادارش سر صدا بلند شده حتما عوضش میکنن. به جون خودت که عوض کردن ما آسون تره. مثل خود شما از بس از این حرف زد آخرش منتقلش کردن، حالا دیگه دستش به جایی نمیرسه. این مجلس تودو این کار هم هیچ دردی رو دوا نمیکنه. آی ملک کاکا دونست که کلت گرمه، هرچی دوست داری میتونی بگی. آره آقا، آره ما کلمون گرمه قبول، ولی خیلی ببخشین ها، شما کلتون پوکه. از من بشنوین، این کارا عاقبت نداره، آخرش کار دست خودتون میدین. اینجا هر کس دنبال این کار رفته آخرش کلش به سنگ خورده. دوست عزیز، ما میخوایم کلمون به سنگ بخوره. بله همینو میخوایم. ببینیم بچه‌ها، من میخوام حرفی بزنم. میگم که این کارا ممکنه به قول مصطفی درد رو دوا نکنه، از طرفی هم ممکنه ما رو توبیخ کنن و هر کاری که بتونن. ولی چه فایده‌ای داره؟ ما آدمی باید صدامون در بیاد. شما تو سر یه سگ بزنین صدای بغبغش گوشتون رو کر میکنه. حالا یه ضربه محکم تو سر ما زدن، نباید صدامون در بیاد؟ من با نظرش موافقم. شکر خدا که ما سگ نیستیم و آدمیم. آدم بهتر که چوبشو بخوره صداش در نیاد. میدونی چرا؟ چون یکی دیگه محکم‌تر میزنن تو کلش. میبینین بچه‌ها؟ میبینین ما رو به چه روزی انداختن؟ ما رو چنان ترسوندن که دیگه خودمونم خودمون رو میترسونیم. ولی به نظر من بهتره کله آدم رو داغون کنن تا اینکه آدم خودش رو خفه کنه. آفرین. جونه کلام همینجاستا. بابا این زندگی کوفتی چیه که دو دستی چسبیدیم بهش ولش نمی‌کنیم؟ ولش کن. ارزونی همونایی که درستش کردن. بذار جسور باشیم. برای چی معلم شدیم؟ معلم شدیم که شرف و عزت نفسمون رو با چندرغاز حقوق معامله کنیم. اگه معلمی اینه که چه فرقی با آژانی داره؟ خودش است. بیتا. بچه‌ها بنذاریم من سخنرانی فردا رو بذاریم به عهده بیتا. نه من نمیتونم. خودت مناسب تری. چطور پیداش نیست؟ آهی هم فکر خوبیه ها. سخنرانی فردا رو میذاریم سیمجید. فکر نکنم قبول کنه. اون زیاد خوشش نمیاد خودش نشون بده. چرا نیومده؟ مگه بهش نگفتین امشب جلسه داریم؟ چرا من بهش گفتم؟ خب چی گفت؟ چیزی نگفت ولی علاقه‌ای هم نشون نداد. آها. بله خب این کارا برای ایشون کوچیکه، ایشون ما رو قابل نمیدونن. مجید عاقل‌تر از اونه که خودش بخواد قاطی اینجور بچه بازی رو بکنه. بچه بازی؟ چطور؟ به نظر شما دفاع از معلمی که حقوقش رو پایمال کردن بچه بازیه؟ نه خیر، اشتباه نکنی. ما خیال نمی‌کنیم با این کارمون وضع تغییر میدیم و همه چی رو به راه میشه. نه. ما میدونیم این کار کوچیکه ولی حداقل یه آزمایشه، یه تجربه است و با همین تجربه است که آدم با چم و خم کار آشنا میشه. خودمون رو میسنجیم، همدیگه رو میشناسیم. بابا شما خیلی از مرحله پرتین. چرا شلوغش میکنی؟ چرا بی خودی درد و سر درست میکنه ها؟ چرا نمیذارین قضیه به خیر و خوشی تموم بشه؟ به خیر و خوشی تموم بشه؟ یعنی چه؟ تو میخوای قضیه به خیر و خوشی تموم بشه؟ تو مگه امروز با مدیر دفتر اداره صحبت نکردی؟ صبح تلفن کرد مدرسه میگفت ظهر منتظرته. خب منتظرش باشه که چی؟ بابا اون همه کاره رئیسه، میخواد میونر بگیره آشتیشون بده دیگه. منتها شما بی خودی داری همه چیو به هم میریزین. یعنی تو با اون دلالی مظلمه داری صحبت میکنی یا هیچی به ما نمیگوی؟ با کی؟ رئیس دفتر؟ ببینم شجاعی ناکس تو داری دو طرفه کار میکنی؟ آره؟ ای توف به روی هرچی نامرد دو به هم زنه. بابا اون مرتیکه دلال 3 روز پاپی من شده که من برم رئیس رو ببینم. اون وقت من بهش محل سگم نذاشتم. بعد شما اینجوری موزه آدمو کف دستش میذارین؟ واقعا دستتون درد نکنه.
من شدم اصلا اینجا مرغ عزا و عروسی. دارم خودم رو به خاطر شماها قربونی میکنم. تازه یه چیزم بهتون بدهکار شدم. نخواستیم آقا، نخواستیم. نه این مجلس تودی کوفتیتونو، نه این تهمت‌ها و گوشه کنایاتونو. خب حالا چرا ناراحت میشی؟ کسی حرفی نزده است. ما فقط میخوایم بدونیم که جریان چی بوده است. کدوم جریان؟ ما میخوایم بفهمیم با اونا صحبت کردی یا نه؟ یعنی شما همینقدر به من اعتماد دارین؟ آقا فرض که من با اون آدم صحبت کنم، فرضم که رئیس آدمشو بفرسته که با من صحبت کنه، خب که چی؟ خیال میکنی من به همین سادگی از حرفم دست برمیدارم؟ بابا اونا از رو دشمنی و خورده حسابای شخصیه که برنامه منو به هم زدن، اضافه کارم هم گرفتن. منم زیر بار نمیرم تا آخرش هم پای حرفم وای میستم. چی فکر کردین؟ فکر میکنی من انقدر حالوام که با 4 تا تعریف و تعارف خرشم و از حقم صرف نظر کنم؟ لیلی جان عزیزم، من از شما معذرت میخوام. بچه‌ها این درست نیستا. با یه روحیه مظنون و مردد یه کار از پیش نمیره. ما باید به هم اعتماد داشته باشیم. درست نیست آدم به چند حرف شایعه و حرف پراکنی اینجور چیزا اهمیت بده. حالا به فرض که رئیس دفتری اداره مدرسه تلفن کرده باشه. خب چه نتیجه‌ای می‌خوای بگیری؟ آقای ملک، تو اگه با شرکت تو جلسه فردا مخالفی؟ نه یا عزیزمون، کسی مجبورت نکرده که؟ چطور؟ حالا من چی گفتم که شما همتون اینطوری براق شدین ها؟ من گفتم حالا که طرف داره چراغ میزنه چرا نری باش حرف بزنی؟ ها؟ 4 کلمه اون میگه، 4 کلمه تو میگه، اینجور بهتره که موزم به خیر خوشی تمام میشه میره پیکارش. همین. به خیر و خوشی. نه این بار ما که نمیخوایم قضیه به خیر و خوشی تمام بشه. بله ما میخوایم همینجا جلوشون رو بگیریم که فردا پس فردا تا میخواد یکی باش مخالفت کنه سریع منتقلش نکنن. آقا بریم سریع اصلی مطلب. آقا مجید تشریف ندارن. حالا که تشریف ندارن پس بیتا خودت سخنرانی به عهده میگیری. بچه‌ها راستی من یه چیزی آماده کردم برای فردا واسه آخر مراسم، بعد از اینکه شما سخنرانی کردین. خواه حسابی از خجالتشون در میاد. گفتم یه بار بخونم، اگه ایرادی چیزی داره برطرفش کنم. بخون. همکاران، دوستان. به نظر ما اول دوستان بعد همکاران. به نظرم بهتره است بگویی دوستان همکار. خیلی خوب. دوستان همکار. به نظر من رو درواسی رو بذار کنار، بگو همکاران مبارز. بابا این دیگه خیلی تونده بیتا. آقا اصلا بگو یا معلم الاطفال یا ابله الرجال. بابا جندش در نیارین جیره. بابا خیال بابا. بگو. دوستان همکار، اکنون که هنگام ترک زادگاه محبوبم این شهر محروم و ستم دیده فرا رسیده است، احساساتی دوگانه مرا فرا گرفته است. از یک بابت غمگینم و از بابت دیگر خوشحال. صحیح است. احسنت عالی. غمگینم به این علت که موطن مألوف و مولد مقبول و خانواده عزیز و مهمتر از هر چیز رفقای یک دل و فداکار خود را ترک میگویم و خوشحالم از بابت آن که با این شهر که فساد و حق‌کشی روح آن را آلوده کرده است ودا میگویم. زنده باد معلم بیچاره. زنده باد معلم بیچاره. مرگ بر منتقل کنندگان. چاها هنوز تموم نشده، ساکت باشید. ما دیگه ساکت نمیشیم. معلم پیروز است. معلم دلخون است. معلم بی پول است. معلم بی حال است. بچه‌ها میخوام ایراداشو بگیریم. بابا این سخنرانی حیثیتیه. درود بر معلم مقابل. درود بر معلم مقابل. درود بر معلم مهاجم. درود بر معلم مهاجم. درود بر معلمی ملایم. درود بر معلمی ملایم. درود بر معلم مزاحم. درود بر معلم مزاحم.
درود بر معلم مبارز، درود بر معلم مبارز، درود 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 درود. خب این وام ما چی شد؟ نگفتی آخر خونه چند گرفتی؟ من یه هفته هستم به شما میگم آقا اصلا یا باز را بکنم لنگ همین یه وامه. من چیکار کنم؟ خب سریعتر این معرفی نامه رو بنویسم بکنم درست چی میگه؟ خب من همین الان بنویسم. الان مشکل ما همین یه معرفی نامه است، بقیه‌اش درسته. خب بابا چه شرایطی آخه؟ خب من همین الان میخوام، من نیاز مدرسه دور فردا همین یه روز فردا پسره میشه که من کارم انقدر میفته. با این آقای دبیری صحبت بکنم. خب آقای دبیری کی درست میشه؟ من کارم لنگ همین یه دونه وامه ها. چقدر میشه بیشتر هرچی بیشتر بشه به نفع من. بچه‌ها من عذرخواهی میکنم، یه ذره از برگای بچه‌ها مونده، برم اینا رو سعی کنم بیام. میام پیشتون دوباره. بیابانگاه سرا و سر مه گرفته ای بابا بسته دیگه، بسته. الان یکی از در تو بیاد فکر می‌کنه اینجا مجلس ترحیمه. بشین یه کاری بکنیم. چیکار بکنیم؟ پاشو شادومت پاشو بیا وسط دیگه. اینقدر خودت از ما بهنون نکن. این رو بیا وسط یه لزگی بزن. زیر از تو میدم اینا ده. اصلا من حساب نکنم. استاد شمی شادوم عالی خودمون است. تا صفشه بزن. ما تو میدونیم دل تو دل نیست. حالا بیا وسط دیگه. آقا مصطفی ملک جون منو میکشه. آقا نوکرتم هستم. بیا. ملکو اینجور شوخته که انداختنه مناظر سن و سال نیست. چاکو شاید الان که نتوانش اینجا من سری که ندارم. مرگ ما گر شد رقص آخه. خیلی سرت میشه. آقا ببخش. بیا دیگه. آبرون رو آقا ولم کن. من میخوام اینو بخورم. آقا نمیذارن. من میخوام اینو بخورم. برای دو تا رفیقای خیلی خوب که بر من خیلی زحمت کشیدن و من خیلی مدیونشونم. یکیش همین آقا مصطفی ملک خوده. آقا مخلص شما هستیم. یه پارچه آقا. ما یکشم توی مجلس نیست. شاید شما خیلی ازش خوشتون نمید. لیلی شجاعی. ولمون کنم اون 2 دقیقه اومدیم شاد. نه به جون شما. اون بر من خیلی زحمت کشیده. من کاری به کار دیگه‌اش ندارم. درسته اون نباید با ما اونجور رفتار میکرد، نباید ما رو قال میذاش بره با رئیس اداره بسازه، ولی برای من خیلی دوندگی کرده. حتما یه نفعی هم خودش داشته. به هر حال من مدیونشم. دمتون گرم. از اون روز دیگه اینجا آفتابی نشده. اینجا بیاد سیچه همون حالت دست خودش کرد، آخرم به نازمیش رسید. شما هم حرف گیر آوردین دا. یعنی ما صحبتی دیگه نداریم ما هم بکنیم؟ ای بسوزه پدر معلمی. بچه من همش تو فکر اینم کاش میشد یه کسب و کاری را بندازیم از این فلاکت در بین. از معلمی که پول درست درمونی در نمیاد. لااقل شاید وضع اونطوری تکون میخورد ها؟ قربونت برم همه چی که پول نیست. به نظر من تو این دنیا فقط به یه چیزی میشه دلخوش کرد. یه خونه یکی که توش منتظرت باشه. این که شد 2 تا ولی گل گفتی. آقا تنهایی خیلی بده. خیلی بده. موافقم. شما هر چی میخوایم بگین ولی من میگم فقط پوله که خوشبختی میاره. همین. شما مثل همون آدمی هستین که تو قصه ها میگن یارو خوشبختی تو خونش بود در به در دور دنیا دنبالش میگشت. خوشبختی ما تو همین معلمیه. منتها ما ارزشی براش قائل نیستیم، کارمون هم دست کم میگیریم. کار ما ساختن انسانه. خوشبختی ما هم تو همینه که زندگیمون و جوونیمون رو سر همین کار بذاریم. با این حساب ما خوشبخت‌ترین آدم دنیا هم فقط خودم خبر ندارم. 6 ساله که معلمم،
جون کندم خودم داغون کردم و عوضش به جای رتبه 5 رتبه 2. معلمی یه وقتی هرج و قرب داشت. حالا که دیاد ما را از رو موجودی بانکیشون به حساب میارن، نه موجودی کلشون. خودتو بیتا. اول سال با چی شروع شغل کارتو شروع کردی؟ بعد به هزار بهانه مزخرف انجمنا رو از دستت درآوردن، دلش هم تخته کردن. خب قبول دارم، ولی کی میخواد این وضع رو عوض کنه؟ خود معلم‌ها باید یه کاری بکنن دیگه. ولی معلم هم دیگه حال و حوصله‌شو ندارن. اونها هم راشو یاد گرفتن. مثل اون لیلی مادر بعضا، ناکس خوب راشو یاد گرفته. فکر نکنین اون مثل ما دچار ناکامی میشه. وقتی ما اینجا نشستیم و بدبختیامون میگیم اون یکی داره پله‌های ترقی رو بالا میره. لیلیه. من با اجازهتون بهش گفتم بیاد اینجا. فقط بالا غیرتن تو ذوقش نزنید. ببین یه حرفی نزنید ناراحتی پیش بیاد. من که حوصله‌اش ندارم. بیا بریم حیاط خلوت. خوب نیست بابا. به خاطر این رجب که شده نباید بری. بذار اینو چیزی داره بگه. آره چطوری کم اینجا رو مرتب کنیم ها؟ منش کن بابا، از سرش هم زیاد. بابا یه کار کوچیکی با تو دارم. عجب بی موقع اومدم. سلام. سلام کنم چه جایی؟ چطوری آقای ملک؟ خوب جمعتون جمعه. قربونشون بفرمایید. مجید کجاست؟ باز شپیده طولونش رو در بره خودش بسته؟ چرا همتون یه دفعه ساکت شدین؟ من میدونم چرا ساکت شدم. ولی اصلا مهم نیست. من نمیخواستم بیام، فقط به خاطر ایرج بود. خیلی هم خوش اومدی. شما هر چی میخواین فکر کنین. ولی من مطمئنم که هیچ وقت تلاش نکردین که ببینین حقیقت قضیه چی بوده. قضیه خیلی ساده بود خانم شجاعی. شما تمام قول و قراراتو با ما به هم زدی که منتقلت نکنن. بعدش هم اینقدر دستمال دستت گرفتی، دنبالشون کردی که کردن ناظم بوعلی. این حقیقت قضیه. همین دیگه. آدم بشینه تو خونه و بخواد بفهمه اوضاع از چه قراره، جز اینم نمیشه انتظاری داشت. اصلا من میخوام یه چیزی بپرسم. شما هیچ وقت خودتون رو جای من گذاشتین؟ هیچ فکر کردین که من تو چه وضعیتی گیر کرده بودم؟ اون ننگو میشه خودم جای تو بذارم. شماها فقط بلدین شعارهای دهن پر کن تحویل بدین. اون وقتم همینطور بود. من داشتم دستی قربونی میشدم و شما فقط شعار میدادین. هیچ هم فکر نمیکردین که چه بلایی داره سر من میاد. خیال میکنین قضیه با منتقل شدن من تموم میشد؟ بابا اونا داشتن یه پرونده حسابی برای من درست میکردن. شما که از چیزی خبر ندارین، برای شما هم بد میشد. موضوع جلسه تودی اون شبو به پلیس هم خبر داده بودن. کجای کارین؟ اسم منم بوده؟ اسم منم بوده؟ من همون شب جلوشون رو گرفتم، یعنی حالیشون کردم که اصلا به نفع خودشون هم نیست. حالا اصلا من میخوام یه چیزی بگم. فرض کنیم که من اون شب میرفتم. فرضم کنیم که اون مجلس تودیع کذایی تشکیل میشد که البته هیچ وقت اجازهشو نمیدادن. خب که چی؟ جز این که بنده رو سر زمستونی آلاخون بالاخون کنن و برنامه زندگیمو به هم بریزن و زهر چشمی از بقیه بگیرن؟ نه واقعا. من قید همه چیو زده بودم، تصمیمم گرفته بودم که برم. ولی بعد با خودم فکر کردم که چی؟ ارزششو داره؟ اگه برم چی به دست میارم؟ مگه نه اینکه اونا هم همینو میخوان؟ برم که بریشم بخندم؟ راست میگه. چرا آدم بذاره به ریشش بخندن؟ ها؟ آدم باید واقع‌بین باشه بچه. آدم باید ببینه دنیا داره به کدوم سمت میره. من داشتم خلاف جریان شنا میکردم و اینطوری آدم فقط خودش رو سبک میکنه. چون شما جلوی اون جریان اصلی رو که نمیتونین بگیرین، میتونین؟ پس بعد باش کنار بیاین. منم راشو پیدا کردم. یکی از سنگرها رو از دست اونا در آوردم. اگه میخوایم کاری بکنیم باید سنگرها رو از دست اونا در بیاریم، نه که بشینیم آه و ناله کنیم و شعار بدیم و به خدا راست میگه. من که همه حرفاشو قبول دارم. به روبا گفتن شاهدت کیه؟ گفتم مگه من با تو شوخی دارم؟ حالا شما خودتون رو از من کنار کشیدین و به خیال خودتون منو بایکوت کردین. خب هر طور میلتونه. من آدمی نیستم که از کسی منت بکشم. ولی واقعا فکر میکنین که ضررش به کی میرسه؟ بابا ماها میخوایم توی این شهر زندگی کنیم.
پس فردا امتحانای متفرقه از چند روز یه صندوق تعاونی، بالاخره هر روز یه موضوعی پیش میاد دیگه. پیش نمیاد؟ ماها باید هوای همو داشته باشیم. من بهتون قول میدم سال دیگه توی بوعلی هیچ لیسانسی کمتر از 10 ساعت اضافه کار نداشته باشه. تازه یه فکری هم برای بیتا کردم. نیازی باخصم. دیدی که طفلی امسال چقدر زحمت کشید، چقدر دوندگی کرد واسه این انجامن، آخرم تمام زحمتاشو به حساب یکی دیگه گذاشتن. اگه سال دیگه بیاد بوعلی تمام مدرسه رو در اختیارش میذارم. چطوره؟ تو که اینقدر دست و دل باز شده چرا فکری به حال این رتبه رفیقت ملک نمی‌کنی؟ چرا 4-5 تا رتبه عقب افتاده داره دا؟ خانم آبرو رو خورده عیار رو قی کرده. انگار نه انگار همین چند وقت پیش بود هممون رو به رئیس فرنگ فروخت. سخت نگیر دیگه آقا امیر، ما از شما یه خواهشی کردیم. ولش کن. بذار هرچی دلش میخواد بگه. به خیالش از وقتی اومدن هی داره نیش میزنه. من که میدونم از چی ناراحته. همه میدونم. از وجود نحستون ناراحتم. ماها عادتمون همینه. چش نداریم ببینیم دیگران به چیزی میرسن. خودمون که کاری از دستمون بر نمیاد. وقتی هم یکی پیدا میشه و میخواد یه کاری بکنه فوری جمع میشیم و پشت سرش صفحه میذاریم. درست نیست. حالا فکر کردی شق القمر کردی نازم شدی؟ هر چی باشه از دست تو یکی که بر نمیاد. معلومه که بر نمیاد. مون ننگو میشه اینجوری مثل تو پست بگیرم. بابا بس کنید دیگه، شما چتون شده؟ ما اصلا میخوام بفهمم این جوجه نازم اینجا چیکارن اومده خودشو به رخ ما میکشه فخ میفروشه؟ من میدونم اون از چی دلخوره. نتونسته نقشه‌شو عملی کنه، حالا ناراحته. کدوم نقشه؟ بابا دیگه هاشا کردن نداره که. همه میدونن تا به یکی میرسی فوری میخوای خواهرتو بهش غالب کنی. همین نقشه رو برای ایرج هم داشتی. منتها از وقتی که بنده افتادم دنبال عجب آدم بقیه هستی تو. آقا سرکار خانم اینجا جای این غلطا نیست. اینجا خونه ماست. شما هم به هر دلیلی اومدی اینجا کارتو تموم کنه گورتو گم کن. چیه؟ روتون زیاد شده. چی فکر کردی؟ من بچه نیستم که خودمو با شماها یکی کنم. بیا بریم باشه. ولی یادتون باشه من یه روی از تک تکتون کم میکنم که تا عمر دارین یادتون نره. بسته دیگه خانم، تمامش کن برو بیرون. ببین من تو یکی رو خوب میشناسم، تک تکتون رو خوب میشناسم. از این به بعد همتون با من طرفین. این چیز داره گودو گودو. زهنم و بابا گودو گودو سن بیشرف چه تنگزه. بی حیا. چه حرفایی از خودش در میاره. اینا همشون همینن. تا به یه جایی میرسن باد تو دماغشون میفته 7 سال پاره میکنن. خوب که فکر میکنی میبینی تقصیر خودمونه. ما به اینا رو میدیم. خودمون رو میکشیم کنار، تو هیچ جریانی شرکت نمیکنیم. اون وقت اینا از فرصت استفاده میکنن، دورو میگیرن دستشون. هر فرصت و امتیازی هم هست قبضه میکنن. بذار بکنم. این موقعیت و امتیاز فقط دایقه همه رجاله ها و پاچه ورمالی داست. خواستی چه ما رو راحت نمیذارم؟ چه ما رو اسباب وسیله خودفروشی و خودنمایی خودشون میکنن؟ بهترین راه در مقابل اینا بی‌اعتنایی است. یه توروشون وایسی و باشون در بیفتی به حسابی حسودی میذارن، به حسابی موفقیتی خودشون. بهترین راهش این است که بذار به خیالی خودشون خوش باشن و هر غلطی دلشون میخواد کنن. خب تکلیف ما چیه جلیل خان؟ البته این رجالا کجا باید بریم؟ با ما دست اینا کارت به استخونم رسیده. اشکال کار همینه. ما وقتی تکلیفمون رو روشن میکنیم که کارت به استخونم رسیده باشه. وقتی کارت به استخون این آدم برسه چیکار میکنه؟ میزنه به سیم آخر. بعد که احساساتش فروکش کرد برمیگرده خونه اولش. بعدش هم یه ذره پشیمون میشه که چرا کنترلش از دست داده و خونش رو کثیف کرده. همین. مجید خان چاره چیه؟ کارت به استخونم رسید حرف نزنیم؟ نه امید جان اشتباه نشه. آدمی که تو این دنیا زندگی کنه و کارت به استخونش نرسه اصلا آدم نیست. حرف من اینه که سوالی که تو پیش کشیدی سوال بسیار جدیه که تمام زندگیت بهش مربوط میشه و اگه لازم باشه باید تمام زندگی تو سرش بذاری. پس نمیتونی با احساسات برانگیخته بهش جواب بدی. چون اون چیزی که مقابل توه یه مجموعه است، یه نظامه که خود ما هم یه مهره کوچیک از اون هستیم. یه واقعیت بزرگ و نیرومنده، یه واقعیت کهنه و ریشه‌دار که سراسر زندگی ما رو در بر گرفته. پس باید بذاری احساساتت فروکش کنه. باید با صبر و حوصله با این دنیا مواجه بشی. باید واقعا ببینی چیکاره یا از این دنیا چی میخوای. چون همین تعیین تکلیف ممکنه تو رو وارد یه جنگ کنه.
یه جنگ طولانی و پر از چم و خم که فقط آدمایی که با خودشون تصفیه حساب کردن میتونن تا آخرش دووم بیارن. ولی اصلا چرا باید وارد این جنگ شد؟ چه تضمینی برای نتیجهش هست؟ چرا باید وارد جنگی بشیم که پایانش مشکوک است؟ میبینی حمید جان؟ خاطر همین چیزاست که میگن باید حواستو جمع کنی. اینم یه مسئله دیگه است که باید ازش بگذری. تردید. خیلی‌ها بودن که کارت به استخونشون رسیده بود و وارد جنگ شده بودن، ولی وقتی دیدن که توش تضمینی وجود نداره کم کم مایوس شدن و کنار کشیدن. مسئله فقط به تردید و یأس و خستگی ختم نمیشه. صحبت سری احساسی مسئولیت است. چرا باید ما رو به راهی بکشیم که هیچ تضمینی برای موفقیتش نیست؟ با چه جرأتی به خودمون حق میدیم که با زندگی ما بازی کنیم؟ آخری سرم که به بن‌بست میرسیم که همیشه هم همین نصیبمون میشه، کی مسئولیتش رو به عهده میگیره؟ چطور میتونیم تو چشم آدمایی نگاه کنیم که ما اعتماد کردن، از زندگیشون رو به ما بخشیدن، اما به بن‌بست کشوندیمشون؟ خب میگه چیکار کنیم؟ دست رو دست بذاریم و کاری انجام ندیم؟ بابا من میگم ول کنین این خواب و خیالای خوشبینانه را. چقدر بخواید خودتون گول بزنید؟ دنیا عوض کردنی نیست، دنیا فرضی محتوم است. قانونی خودش داره. خودش هر وقت بخواد عوض میشه. من و شما نمیتونیم تغییرش بده. چقدر بخواید خودتون گول بزنید؟ چقدر باید امتحان کرد؟ چقدر باید زندگی و حیثیتی آدم لگد مال بشه تا تو جنگ نابرابر قربانی بشه؟ ول کنین آقا. اونایی که از ما عاقل ترو با تجربه ترو فهمیده تر بودن کردند و نشد. اینقدر به خودتون سرنوشت خودتون کلنجار نرین. آخه مگه از این دنیا چی میخواین؟ خب بالاخره چیکار بکنیم جمیل خان؟ خصوصی ما بسازیم؟ عبدالله جون، چرا اسمش میذاری سوختن و ساختن؟ چرا نمیگوی قناعت و درویشی؟ چرا نمیگوی وارستگی و بلند نظری؟ سرنوشتی ما همین است، چرا قبول نکنیم؟ اونایی که کم طاقتن اسکور در میرن و دم جنگ و مبارزه میزنن، ولی اونایی که وارسته و بلند نظرن میمونند و تاب میارن. نخیر تو نرو. فکر نکن با این حرفا میتونی خودتو فریب بدی و کسی رو مجاب کنی. تو اگه نمیخوای میتونی بری تو همون کاشانه گرم جا خوش کنی و وارد این معرکه نشی. ولی حرمت کلماتو نگه دار. وارستگی و بلند نظری به این نیست که آدم دو دستی به سهم حقیر و ناچیزش با چسب و چیزی که نداره صرف نظر کنه. وارستگی یعنی صرف نظر کردن از همون سهم ناچیز و رها کردن این سرنوشت حقیر. این حرفا هم واسه لاپوشونی ترسه. ترس از وظیفه‌ای که داری انکارش میکنی و سرنوشتی که با توقعات و انتظارات از زندگی جور در نمیاد، چون پایانش به خون مرگ آغشته است. ایرج مرده؟ بالاخره معامله جوش خورد. نکنه دلشوره هجله گرفتی آره؟ تو که اینقدر کم دل نبودی دادا. بگو ببینم چی شد بالاخره. ببینم قرار عقد و عروسی گذاشتین یا نه؟ ایرج sen نرخ niye به دانش میسن؟ ایرج چی شد؟ چی میخواستیم بشه؟ دوباره رفوزه شدیم. یعنی چی؟ یعنی همه قول و قرار رو مالیده؟ آره بابا، حلقه رو پس فرستیم. میگن دختره میخواد ادامه تحصیل بده. آخه چرا؟ اونا که موافقت کرده بودن. نکنه سر مهریه چه غیره کرده ای؟ نه بابا چغریه چی؟ اینا شاهد بودن دیگه. اونا هر چی گفتن ما قبول کردیم. 2 بار مهریه رو بردن بالا، ما چیزی نگفتیم. همه جوره باشون کنار اومدیم دیگه. آخرش شد این. عجب نامردایی پیدا میشن. خب چرا از همون اولش نگفتم؟ من ادامه تحصیل یادشون دادم. کجا میخوای بریم؟ در سینم. کجا میخوای؟ علی تو معلم جاهل محله نیستی که داد بیداد میکنی. بگو بشین ببینم. بگو بشین. بشین اینجا ببینم. حالا اصلا مگه چی شده؟ دخترشون رو میدن ندن. فردا سرت بابا من شاشیدم به این معلمی. ای کاش آجام بودم سپور بودم اینقدر خفت نمیکشیدم. ایرج تو رعایت هیچ رو نمی‌کنی ها. حالا دخترش رو نمیدم باید حرمت همه چی رو زیر پا بذاری هرچی از دهنت در میاد بگی. آره بابا من رعایت هیچی رو نمی‌کنم. چه انتظاری جز این داری؟ کی رعایت منو کرده؟ من 15 سال معلمم. تازه داشتیم چپ و راستمون رو یاد میگرفتیم، ما رو فرستادن دهاتی که سگ میبستی توش بند نمیشد. 15 سال به همین وضع. حالا چی دارم؟ یه نگاه به زندگی بکنید. از زندگی سرباز وظیفه بدتره.
از ترس اینکه باز بخوام منتقل بشم جرئت نمی‌کنم یه خونه اجاره بکنم. اومدم اینجا سربار شماها شدم. مگه ما جنایت کردیم معلم شدیم؟ مگه ما حق نداریم؟ مگه ما آدم نیستیم؟ چقدر بدبختی رو در بداری دیگه. بعدش هم چه انتظاراتی از آدم دارن؟ خودشون هر غلطی دلشون میخواد میکنن، اون وقت به ما که میرسه همه چی قدغنه، چون با شؤونات معلمی جور در نمیاد. این شغل نیست که ما داریم، مصیبته، خوره است، طوق لعنته که افتاده گردنمون. حالا دیگه ولش کن، فکرشو نکن، میگذره. خیلی چیزا دیگه گذشته، اینم روش، اینم میگذره. بابا اصلا ول میکنم میرم عملگی، میرم حمالی. والا سگ شرف داره به این شغل. ما جون اون از سر را که پیدا نکردیم. İri çıkaq eşeğe bir havamız dəyişilsin. Du balamdı, du gəl. İri sənlə du gəl. آدم باورش نمیشه. داشت گریه میکرد، آدمی به بیخیالی اون. یعنی خواستگاری اینقدر براش اهمیت داشت؟ آقا تاب و تحملی آدم هم حدی داره. هر کی دیم جایی رد بود بعد ترزینا میکرد. چرا؟ موضوع چیه؟ مگه اون چی کار کرده؟ یعنی تو هیچی نمیدونی؟ من فقط میدونم گهگاهی پشت سرش یه حرفایی میزنن، همین. من انگار همین حرفا به گوشی خانواده دخترم رسیده است. ولی خب موضوع چیه؟ چند سال پیش که توی شهر دیگه بوده است، خانواده یکی از شاگرد ازش شکایت میکنن. یه نصف تایی هم بهش میدن یه پرونده براش درست میکنن. البته بعد و پرونده رو میخوابونند و حکمی هم صادر نمیشه، ولی حرفش میمونه. از اون به بعد این بیچاره دائم خودش از این شهر به اون شهر منتقل میکنه. اینجا یه مدتی بود همه فهمیده بودن. البته شهری کوچیک همین استیه. آدم قبل از اینکه خودش بره اخبار شایعاتش میره. ولی راسته؟ نمیدونم، شاید راست باشه، شاید هم نباشه. این آشتی مهم نیست. وقتی معلم باشی کافیه یه همچین نسبتایی بهت بدند و داغش بخوره تو پیشونید. دیگه مشکل میشه اون داغا پاک کرد. ولی اگه حقیقت نداشته باشه خیلی بی‌رحمانه است. یه حقیقت هم داشته باشه باز بی‌رحمانه است.
عجب. خوبی؟ خوبه. خوابه نداره؟ دستت در نکنه چه زحمت کشیدی. دراستی تنگ شده بود؟ من همینطور. بذار من یه چایی بذارم. ایرج دیگه رفت که رفت ها؟ آره با انتقالش که موافقت کردم 20 سر و صدا جمع کرد و رفت. کاش این مدت که تنها بودی میمون پیشت. آخه این مدت که معلوم نیست که قراره تموم بشه. با این حال میخواست بمونه. خودم اصرار کردم که بره. داشت اذیت میشد. مجید خبری نشده هنوز؟ نه هیچ خبری نیست. نمیدونم کجاست، نمیدونم دادگاهش کیه. هیچکی هم که جواب درست حسابی نمیده. کارم شده از این زندان به اون زندان رفتم. اصلا نمیدونم زنده است. چه تنها میری؟ چه نمیگی ما باید بیام؟ چه فرقی میکنه؟ حالا ایرج اینجا بود با هم میومد ولی از دست اونم کاری بر نمیاد. خودت چی کار میکنی؟ ماما امروز رفتم تقاضای انتقالی دادم. بالاخره کجا رو انتخاب کردی؟ اهواز. ولی راستش هنوز زوده روم. گاهی حواس شمال به سرم میزنه با اون بارونا و جنگلاش. حالا ببین موافقت میکنن یا نه؟ نه. با یه موافقت نمیشود بایگانیش میکنن. کیکشون هم نمیگه یه بدبختی بهترین سالهای جوونیشو اینجا هدر داد. هیچی هم گیرش نمیاد. اصلا موافقت کنم فایدهش چیه؟ چه دردی رو دوا میکنه؟ من نمیفهمم بیتا. من فقط میدونم اینجا باید برم یه جای دور. یه جایی که از کلاسای 50-60 نفری خبری نباشه. از شاگردای بدبخت و شرور. از رتبه و حقوق و اضافه کار و کلاس خصوصی و خانواده. آخ فقط برم یه جای دور، یه جنگل، یه جزیره. برم خودم رو رها کنم. رها و آزاد. بدون هیچ دردسر و دلشوری. چه نه؟ چرا اینطوری نگاه میکنی؟ حرفم خیلی بچگانه است؟ هیچ هم بچگانه نیست. اتفاقا خیلی هم قشنگ و شاعرانه است. فقط فرصتی برای حرفای شاعرانه نیست. ما مجال اینو نداریم که به اون بهشت گم شده فکر کنیم. وقت تنگ 1000 تا کار داریم که باید انجام بدیم. دارم میبینم. اینا رو از کجا گیر آوردی؟ مال مجیدم. من کتاباشو نبردم. چرا؟ ولی نه همشو. یعنی تو قایمشون کردی؟ اون روز که رفت شب برنگشت. فهمیدم اتفاقی افتاده. منم کتاباشو جمع کردم گذاشتم توی چمدون بردم بیرون. یه چند تایی رو گذاشتم برای ردفون کنی. میفهمی چه کار خطرناکی کردی؟ خب می‌خواستی چی کار کنم؟ بذارم بیفته دست اونا؟ میدونی این کتابا با چه زجی تهیه شده؟ میدونی چقدر آدما زندگیشون رو سر این کتابا گذاشتن؟ مثل یه گله گاو ریختن تو خونه. همشون مسلح بودن. همه چی رو زیر و رو کردن. هر چی دم دستشون اومد داغون کردن. چی خاطرشان تو کتاب؟ خب فقط دنبال کتاب نبودن، به یه چیزای دیگه‌ای هم بودن. خب چیزی هم گیر آوردن؟ همین چند جلد کتاب. حالا با اینا میخوای چیکار کنی؟ به نظرم اینا میتونه نقطه شروع خوبی باشه. اوایل فکر میکردم با معلمی میشه کاری کرد، ولی بعد دیدم نه. کافی نیست. باید رفت دنبال یه راه حل اساسی. خب با چند جلد کتاب چیکار میشه کرد؟ اینا گوشه ای از یه دریا تجربه است. تجربه آدمایی مثل ما که دنبال یه راه چاره‌ای بودن. نه برای اینکه به اون بهشت گم شده برسن. حداقل برای اینکه این جهنم رو داغون کنن. میدونی قضیه سیما مثل یه آدمیه که یه عصا دستش گرفته میخواد بره جنگ کوه. اونم تو تاریکی. میدونم چی میگی. اوایل موضوع واقعا همینقدر مشکل به نظر میاد. ولی اونی که میره جنگ انسانه. هوش داره، شعور داره، میفهمه، میشناسه، میدونه و میتونه از هر دشواری چیزی یاد بگیره. از هر شکستی تجربه‌ای به هم بزنه. خود دست تنها جز یکی زیر کوه شکست‌ها و دشواری‌ها مدفون میشه چه نتیجه‌ای میگیره؟ نه امید، ما تنها نیستیم. مجیدم تنها نبود. هیچ کس هم مدفون نمیشه. میدونی الان خیلی از آدم‌ها هستن که مشغولن و دارن جستجو میکنن. منتها الان تاریکی همه جا رو گرفته. ما بالاخره همدیگه رو پیدا خواهیم کرد. دیگه نمیشه بعد این همه حرفا، بعد این همه تجربه بذاریم این زندگی بی ارزش و بیهوده ما رو تو خودش بکشه و حل کنه. این بهشت گمشده‌ای هم که میگم مایه معطلیه، وسیله خودفریبیه. بهشتی در کار نیست. هیچ وقت هم وجود نداشت.
آزادی رو هم نمیشه تو جزیره و دریا و رودخونه و اینجور چیزا پیدا کرد. همه این حرفا درست. تو میگی چیکار کنیم؟ ای که ما بشینیم اینجا شروع کنیم به خوندن کتاب که قضیه یه جا درس پیدا کنه، یه روز یه عده معمول مثل گله گوه وحشی بریزن سرمون ببرن اینجا گم و گورمون کنن؟ یعنی نتیجه ای که تو از همه این حرفا میگرفتی همین بود؟ مگه حقیقت قضیه غیر اینه بیتا؟ مگه چیزی که سر مجید اومد همین نبی؟ یعنی تو فکر می‌کنی مجید نشسته بود تو اتاقش و فقط کتاب میخون؟ نه، منم میدونم الان خیلی از آدما هستن که دیگه به اینجور چیزا اعتقادی ندارن. کتاب خوندن الفبای کاره. خب بعدش چی؟ از دوتا آدم بی دست و پا مثل من و تو چه کاری ساخته است؟ امید جان، ما همچنان بی دست و پا نیستیم ها. من یه سرنخایی دارم که میتونه به موقع خیلی از گره‌های کار ما رو باز کنه. منتها اگر تو حوصله به خرج بدی همه رو بهت میگم. حداقل اون چیزایی که میدونم، خیلی چیزای دیگه که باید یاد بگیری. سلام جلی، چطوری؟ چند باشی طرفا؟ بفرمایید. شما دیگه سراغی از من میگیرین. تو چطوری بولک؟ ای میپلکم. کجایی پیدات نی؟ گرفتاری. صبح تا شب گرفتاری خونه. آدم دیگه رغبت نمی‌کرد بخونه نگاه کنه. صاحب خونه هم که گوشش بده کار این حرفا نیست. یه دست ساسینه زدم بالا خودم خونه رو نقاشی کردم. حالا یه رنگ روی گرفته از خونه. ولی ما رفتیم زیر بار 400 500 تومن قرض. شما چیکار می‌کنین؟ امتحانات فرقه نبودین. ما که اصلا حوصله‌شون رو نداشتم. کلاً هم خوشم نمیاد ازشون. انقدر که واسط میارن و خواهش میکنن. پارتی بازی و سیاست و زدوبنده آقایونم که جای خود. ولی اونم خودش یه جور سرگرمیه. صدمای جالبی میان امتحان میدن. آخرش هم یه پولی دست دادن میگیره. از مجید خبری نداری؟ نه خبری نیست. من برم یه چایی بیارم با شیرینی بخوریم. دست دارم. چقدر بهش گفتم نکن. میگه گوش کرد. یا حالا زنش تک و تنها چیکار میخواد کنه؟ بیت زن مستقلیه. و پس کاراش برمیاد. بعد ما رفیقاش این دور و برش این هواشو داره. راستی جلی صبح تلفن کرده بودی مدرسه کار داشتی؟ آره. یه شاگرد برات پیدا کرده. کی هست؟ زنم. زن تو؟ خواد تو امتحان تربیت معلم شرکت کنه. بعد اون پارسال که تازه دیپلم گرفته بود میرفت. چطور شد تو که خوشت نمیومد زنت معلم شه؟ از خیلی چیزا خوشمون نمیومد. ولی زندگی مشکل است و نمیشه مشکلاتشو با حقوقی رتبه 2 حل کرد. آدم با حقوقی رتبه 2 معلمی حق نداره از خیلی چیزا خوشش نیاد. حق نداره سلیقه و وسواس خودش رو جدی بگیره. به هر حال ما اگه کمک کرد از اونور بیاد حاضرم. خیلی هم ممنون. اتفاقا من یه پول لازم دارم. واسه کی میخوای؟ برای همین الان. حالا اگه نداری یه چیز دیگه میگیرم. یه 2-3 روز صبر کنی ترتیبشو میدم. دمم گرم. بفرمایید. دست درد نکنه. مستقیم. مهمونه سلام، میخواد. چرا سلام. خوش چه ما خالیه دیگه آره؟ بالاخره دست از اون بزرگوارات برداشتی بتونی یه سری به ما بزنی. ای بودو کسب کار پول سازه؟ آره دیگه ای بابا پدرمو در بردن همین والا مال هشمداری دیگه صرف نمیکنه. از بس گرفتاری و درد و سر داره که اون سرش ناپیدا. آقا اصلا این کارو به ما نیومده. والا دیشب یکی از پرام سقط شد. ای بابا آقا ما رو تو غم خودت شریک کن. غمی آخر داشت دادا. چاکریم. آره دیگه برنامه امتحاناتی ندادن؟ با اجازهتون این بزرگه رو بله بفرمایید. بچه شما راستی فردا هستیم دیگه؟ فردا مگه چه خبره؟ به خبر نداریم؟ من فکر کردم میدونی جشن عقد لیلیه واسه شما کارتم فرستاده. البته فقط جشن عقد میگیرن، عروسی گذاشتن برای 2 ماه دیگه. اینم خدمت شما. چه داغی. عجب روی داره. تو میری؟ که مجلس ختم میشم نمیام. منم که حوصله‌اش ندارم. منم که تکلیفم مشخصه. خودتون ضرر میزنین، یه سور حسابی از دست میدین.
آبشی رو سورشه ببرم. ای بابا شما که همش دارین نق میزنین بابا، این نشد زندگی که آدم یکم بعد آسون بگیره. به علاوه شما مهمونیشو میتونین نرین، مدرسهش چی کار میکنی؟ مدرسهش؟ از کی تا حالا صاحب مدرسه شده ایشون؟ از سال دیگه ریاست بوعلی با اونه، ابلاغش هم نوشتن. کس خوب راشه یاد گرفت. گوری باباشم کرده است. به ما چه؟ خودت شما کنی ملک، درس به کجا رسوندی؟ والا کار و زندگی دیگه حوصله درس و آدم نمیذاره جلیل. یادم قسم خورده بودی برای کلکی شده برین دانشگاه رو همه لیسانس ها رو کم کنی. آره ولی راستش وقتی ایرج رفته دیگه دلم از درس زده شده. والا سر هیچ و پوچ که نفش کردن و فرمشتن. به نظرم بهترست منم انگلیسی بخونم. 2-3 سال پیش یخته خوندم اما بعد دوره برش کرد. فرانسه زبون خوبیه جلیل، خیلی کامله. تو از کجا میدونی؟ نکنه بزغالات باید فرانسه حرف میزنن. تو هنوز دست از سر کچل ما بر نداشتی نه؟ هم میگم بزنیم بیرون. بابا دور هم نشستیم دیگه. تو مگه نباید بری خونه؟ نه میتونم دیرتر برم. مادر زنم یه چند شب اسم دست پیشم. آسیاتش حوصله خونه رم ندارم. رم چطورست بریم سینما؟ فیلمش چیه؟ همون مزخرفات همیشگی. من میگم بزنیم بیرون ببینیم چی میشه ها؟ 100% موافقم. شما البته باید بیایی یا؟ نه من چیکار دارم با دیگه دست خلاف کنم؟ نمیتونم بیام کار دست دارم. بردار بابا، بیا بریم بیرون یه هوایی به اون کلت بخوره. بیا بریم بیتا خانم، سخت نگیر، زندگی ارزش این حرفا رو نداره. ای بابا چقدر اصرار میکنی؟ بزنین راحت بشه. خلاص ما وظیفه اونی که بهت بگیم، حالا اگه موندی و پشیمون شدی دیگه تقصیر خوده. نه آخه من یه خورده کار دارم و یه دونه رو انجام بدم. بابا این کارا رو بعداً هم میشه انجام داد، دم غروبی اون خونه دلت میگیره. نگران نباش، ما اینقدر گرفتاری داریم که نمیدونیم غروب کی میاد کی میره. وقتی بریم پس نه. چون معطلی؟ منم نمیام. نمیای؟ مگه نشنفتی چی گفت؟ دم غروب یمون تو خونه دلت میگیره دا؟ با شما هم میام دلم میگیره. تا کی میخوایم یه اصوبت بختیمون رو با کارا لاپوشونی کنیم؟ نه یا چه هست حالا؟ هر جور دوست میداری. رفتی شما؟ آره دیگه نمیره. بازم سر بزنیم. باش باید نشید زنگ بزن. حتما. خداحافظ. خدا. لیوان. خشک آمد کشتگاه من در کنار کشت همسایه. گرچه میگویند میگریند روی ساحل نزدیک، سوگواران در میان سوگواران، قاصد روزان ابری داروک کی میرسد باران. بر بساطی که بساطی نیست،
در درون کومه تاریک من که ذره‌ای با آن نشاطی نیست و جدار دنده های نی به دیوار اتاقم دارد از خشکیش می ترکد چون دل یاران که در هجران یاران قاصد روزان ابری دارد.